همیشه آدمای اشتباه رو وارد زندگیت میکنی؟ شاید هنوز با خودت آشتی نکردی. شاید هنوز متوجه نشدی توی چه مسیری داری میری جلو که روز به روز شرایط رو حتی میتونه برای تو سخت‌تر کنه. شاید هنوز متوجه ارزش‌های خودت نشدی. توی این ویدئو راهکارهایی رو بهت میدم که بهت قول میدم 100% بتونی بهترین شخص رو وارد رابطه با خودت بکنی و یک رابطه عالی عاشقانه رو کنارش به زیباترین شکل تجربه کنی. تو کسی رو توی زندگی جذب میکنی که با فرکانس درونت هماهنگه. اگر درونت ترس هست، هنوز زخمی هست، نگرانی هست، اعتماد به نفست پایینه، عزت نفست پایینه، مطمئن باش دقیقاً کسی رو جذب میکنی که همین شرایط رو داره و حتی به خاطر اینکه بخواد ترسهای خودش رو، زخمهای خودش رو، کودک درون خودش رو به شکل‌های مختلف حالا از دیدگاه خودش شفا بده، مقابله کنه با ترس‌های خودش و یا اینکه بخواد زخم‌های خودش رو درمان کنه، به جای اینکه بیاد مرهمی روی درد و زخم تو بشه، میاد یک آسیب بزرگتر به تو میزنه. زمانی که درگیر ترس و استرس باشه، کاری میکنه که تو مدام برای انجام هر کاری توی زندگیت بترسی و به ترسهای خودت نتونی غلبه کنی و از طرفی ترسها چند برابر بشه. ما آدما کسایی رو وارد رابطه با خودمون میکنیم که با فرکانس درونیمون هماهنگن. خیلی از افراد ممکنه پیش خودشون این تجسم رو داشته باشن که خب من درخواست دارم میدم به کائنات، به جهان هستی که مثلا مردی رو میخوام وارد رابطه با من بشه یا زنی رو میخوام وارد رابطه با من باشه که این مشخصات رو داشته باشه. مشخصات طرف مقابل رو مشخص میکنن اما تهش به نتیجه نمیرسن. قطعاً که این راهکار یکی از راهکارهای اصولی برای جذب شخص خاصی که مد نظرتون هست با اون ارتعاشاتی که دلتون میخواد باشه هست. اما چه قدمی باید برداری برای اینکه بتونی اون کسی رو جذب کنی که دلت میخواد، کسی که بتونه کنار تو هم خودش به آرامش برسه و هم آرامشی برای زندگی تو بشه؟ اولین مورد، خودشناسی. شما باید روی خودشناسی خودتون کار کنید. زمانی که یک انسان در مسیر آگاهی و خودشناسی قرار میگیره، میاد چه کار میکنه؟ یکی از کارهایی که انجام میده، اول کودک درون خودش رو شفا میده. این خیلی مهمه. زمانی که شما شروع میکنید به شفای کودک درونتون، چه کار میکنید؟ میایید هر القای ذهنی منفی که از کودکی به شما دادن و باعث آسیب شما شده، تمام اینها رو پاکسازی میکنید. زخم هاتون رو باهاش روبرو میشید. اون جاهایی که دلتون شکست، اون جاهایی که یه حرفهایی رو بهتون زدن که حقتون نبود، رفتارهایی رو باهاتون کردن که باعث شد اعتماد به نفستون بیاد پایین، باعث شد عزت نفستون بیاد پایین. این نوع رفتارها همه اینا باعث زخمهای عفونی روی کودک درون شما شد و یک آسیب خیلی خیلی بزرگ به شما زد و شما این زخم ها رو باید شفا بدید. مدیتیشن شفای کودک درون رو حتما تگ میکنم. این مدیتیشن یک مدیتیشن فوق العاده است که میتونه به شما کمک کنه برای آشتی کردن با کودک درونتون، برای روبرو شدن با کودک درونتون و شفای زخم هاتون. کار دیگه ای که در مرحله خودشناسی باید انجام بدید اینه که بیاید روی متعادل سازی انرژی های زنانه و مردانه درونتون کار کنید. وای که انرژی مردانه و زنانه درون شما زمانی که متعادل شه، شما چنان عزت نفس و اعتماد به نفس بالایی رو دریافت میکنید، باهاش میتونید جذب کنید. با متعادل سازی انرژی های زنانه و مردانه درونتون میتونید یک فرد کاریزماتیک باشید، میتونید یک شخص جذاب باشید، میتونید همه خواسته های خودتون رو به زیباترین شکل جذب کنید.
این که بارها تاکید میکنم روی متعادل سازی انرژی های زنانه و مردانه الهی درونتون خیلی کار کنید، فقط به خاطر همینه که خیلی توی زندگی ما تاثیر داره. کار دیگه ای که باید انجام بدید، با ایگوهاتون روبرو شید. گاهی وقتها خیلی هم میگن خب ایگو یه چیزیه که به تو زخم میزنه، ایگو نمیدونم اون منیت توه. اما عزیزای دلم، من یک چیزی رو به شما بگم، گاهی وقتها برخی از ایگوهای شما در اصل اون تضاد روبروی شماست، میاد بالا به شما نشون میده که تو چی میخوای، تو چی باید بشی، تو توی چه مرحله‌ای باید بری جلو، تو چجوری میتونی خودت رو شفا بدی. پس وقتی که شخصی توی مسیر خودشناسی خیلی قشنگ بتونه روی خودش، روی تضادهای زندگی خودش کار کنه و تمرکزش رو بذاره روی خواسته هاش، 100% میتونه توی این مسیر رشد کنه. و زمانی که انسان در این مسیر رشد میکنه، عزت نفسش و اعتماد به نفسش بالا میره. توی مسیر خودشناسی ما انسان‌ها باید یک چیز رو یاد بگیریم. جنسیت معنا و مفهوم نداره عزیزای دلم. این که مثلا گاهی وقتها خب من خودم رو میگم، مخاطبهای عزیزی که مثلا آقا هستن، برخی دیدم که میگن اکثر ویدیوهای شما مربوط به خانم هاست. خب ما خیلی جاها داریم میبینیم این خانم ها خیلی آسیب پذیرتر هستن و قطعا یک سری ویدیوها رو میایم آماده میکنیم برای اینکه زن با زنانگی الهی درونش آشنا بشه و بتونه شفاش بده. این زنانگی که از قدیم ها آسیب رسیده بهش، وقتی که شفا پیدا کنه، اون موقع اون زن دیگه از اون حالت آسیب پذیری میاد بیرون و دیگه اینجوری نیست که خیلی راحت اجازه بده هر چیزی بهش آسیب بزنه، چون یاد میگیره در کنار انرژی های زنانه الهی درونش، انرژی مردانه الهی درونش رو هم فعال کنه و همین باعث میشه که به قدرت برسه. اما تا جایی که همه شما عزیزان میدونید، خیلی از ویدیوهای من اصلا جنسیت توش مطرح نیست. چرا مطرح نیست؟ الان که بحث خودشناسی رو من با شما عزیزان داشتم بهتون میگم. چون زمانی که من بخوام بگم مرد زن مرد زن، میام یک تضاد ایجاد میکنم و یک نوع به شکلی فاصله ایجاد میکنم. در صورتی که اگر ما انسان ها جنسیت رو بذاریم کنار و همگی بتونیم بدون اون تفاوت جنسی که با هم داریم به شکلی با هم برخورد کنیم که سعی کنیم همدیگر رو درک کنیم و سعی کنیم به عنوان یک انسان اول به هم نگاه کنیم، اون موقع هست که توی این مسیر خیلی عالی‌تر میتونیم بریم جلو و این مسیر به ما کمک میکنه که رشد خیلی زیادی داشته باشیم. و انسانی که توی مسیر خودشناسی باشه، انسانی که رشد کنه، انسانی که انرژی های زنانه و مردانه الهی درونش رو متعادل کنه، روی اینا کار کنه، روی عزت نفسش، اعتماد به نفسش. و مورد دیگه ای که بهتون میگم اینه که با همه وجود عاشق خودش بشه، اون موقع است که میتونه خیلی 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 عالی این مسیر رو برای خودش هموار کنه. این مورد اول. مورد دوم، مراقبه و مدیتیشن انجام بدید و پاکسازی کنید. زمانی که مراقبه انجام میدید تنفس عمیق داشته باشید. زمانی که مدیتیشن انجام میدید، مدیتیشن میتونه مدیتیشن جذب عشق باشه، مدیتیشن پاکسازی 7 چاکراتون باشه. میتونید به پلیلیست مدیتیشن های چنل مراجعه کنید. من تمام این مدیتیشن ها رو به اشتراک گذاشتم و باز هم باهاتون به اشتراک میذارم که شما عزیزای دل استفاده کنید. وقتی که این مدیتیشن ها رو انجام بدید، ناخودآگاه چه اتفاقی میفته؟ سطح شهود شما بالا میره، به انرژی های ارزشمند درون خودتون دسترسی پیدا میکنید، خودتون رو شفا میدید و انسانی که خودش رو بتونه شفا بده خیلی راحت میتونه به عنوان کسی که جذاب هست
توی نه تنها مسیر جذب عشق، بلکه توی مسیر جذب شغل، جذب سلامتی و هر چیزی که توی زندگیش میخواد به بهترین شکل بره جلو و جذب کنه تمام چیزهایی که میخواد. کار سومی که باید انجام بدید عزیزای دلم، مشخصات کسی که میخواید توی رابطه با شما وارد بشه رو بنویسید، اونم دقیق که برمیگرده به همون تصویرسازی های ذهنی. کسی که میخواید وارد رابطه با شما باشه، به عنوان مثلا من رویا میگم اون شخص وفادار باشه، اهل طبیعت باشه، خوش برخورد باشه، خانواده دوست باشه، احترام گذار باشه، سعی کنه تا اونجایی که میتونه منو درک کنه، یک رفیق و یک همراه باشه قبل از اینکه به عنوان یک همسر باشه و هر چیز دیگه‌ای که دلتون میخواد درون طرف مقابلتون باشه. تمام اینا رو با دقت بنویسید و درخواستش رو به کائنات و جهان هستی بدید. و مورد آخر که خیلی خیلی مهم هست، احساس داشتنش از قبل. تصورش کنید، احساسش کنید. شب که میخواید بخوابید احساس کنید اون آدمی که تصور کردید کنار شما هست، داره با شما زندگی میکنه، داره با شما با عشق رفتار میکنه. اگر مهربانو هستی اون حس ملکه بودن خودت رو کامل داشته باش. زمانی که اون تمرینات های اول رو که بهتون گفتم انجام بدید، به این مرحله 100% میرسید که برای تمام اون تمرین ها باز هم ویدیوهای دیگه باهاتون به اشتراک میذارم. و وقتی که شما این رشد رو داشته باشید، اون حس ملکه بودن رو هم پیدا کنی، میتونی خیلی قشنگ اون کسی که دلت میخواد توی رابطه با تو باشه رو جذب کنی. عزیزای دلم، اول ویدیو از ترس گفتم، از حس نیاز گفتم، از تمام اون نگرانی ها گفتم، هر چیز منفی، از زخم های کودک درونتون گفتم. این تمرینات رو که انجام بدید ترس های شما از بین میره، کودک درون شما شفا پیدا میکنه، دیگه نگران چیزی نیستید چون که خودتون رو لایق یک رابطه عالی میدونید. و کسی که ارتعاش وجودش مثبت باشه، نه ترسه، نگران نباشه، انرژیاش مثبت باشه، یک چنین آدمی بشه، این شخص میتونه دقیقاً اون کسی رو که دلش میخواد وارد رابطه با خودش بکنه و اونو جذب کنه و یک شخصی میشه فوق‌العاده جذاب، نه تنها برای پارتنرش بلکه توی هر جمعی که بره به خاطر جذابیت درونی که پیدا کرده مثل یک الماس میدرخشه. و اینو من به شما میگم، تک تک شما عزیزای دلم الماسید و درخشان. بذارید این درخششتون پیدا بشه، بذارید دیده بشید، اجازه ندید ترس هاتون غالب بشن و جلوی ایمانتون به خودتون، برسیدن به خواسته هاتون رو بگیره. عزیزای دلم، اگر ویدیو رو لایک نکردی الان ویدیو رو لایک کن، با عزیزای دلت به اشتراک بذار. قطعا حمایت شما از یوتیوب چنل من برای من خیلی مهمه و باعث میشه که با انگیزه بیشتری ویدیوهام رو آماده کنم، همونطور که تا الانم به عشق تک تک شما عزیزای دلم سعی کردم ویدیوهایی رو آماده کنم که براتون ارزنده و بتونید ازش به زیباترین شکل استفاده کنید. اگر مهمان کانال من هستی کانال رو سابسکرایب کن، زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال کن که هر ویدئویی که به اشتراک گذاشته میشه شما عزیز دل مطلع شی. و در نهایت با تمام وجودم بهت میگم که تو ارزشمندی و لایق عالی ترین و زیباترین رابطه و زندگی و من خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.